سلام به شنونده های همیشگی کانال وحشتکده. امشب یه داستانی براتون دارم که راویش خودش قسم خورده هیچ کلمه ای ازش تخیلی نیست. میگه هنوزم بعد از چند سال وقتی شب میشه و صدای زوزه باد میاد دلش میلرزه. این روایت رو آقای مهدی از کرج برامون فرستاده. من مهدی 34 سالمه. کارمند یه شرکت بازرگانیم. زندگیم همیشه معمولی بوده. نه اهل دانه‌نویسی بودم نه خرافات. از بچگی با عقل و منطق رفتم جلو. هر چیزی ماورایی برام حرف تو خالی بود. ولی حالا دارم براتون داستانی رو میگم که هنوزم باورش برام سخته. همه چی از یه سفر شروع شد. تابستون 1398 بود. با نگار همسرم تصمیم گرفتیم بریم روستای مادریش تو اطراف قزوین، یه جای دور افتاده بین کوه و درختای گردو. مادر نگار اصرار داشت بریم، میگفت اونجا هواش تمیزه، هم یه تغییر روحی است برای نگار. خونه قدیمی بود، از اونایی که سقفش چوبی و وقتی راه میری صدا میده. همون شب اول نگار گفت مهدی اون اتاق ته حیاط بوی عجیبی میده، حس بدی دارم نسبت بهش. رفتم بو کردم، فقط بوی نم و خاک کهنه میومد. گفتم عادیه، این همه سال کسی توش نخوابیده. ولی همون شب ساعت حدود 3 نصف شب بود که صدای نالش بیدارم کرد. رفتم سمتش. توی خواب بودم با چشماش نیمه باز. تنشم میلرزید و هی میگفت ولم کن، برو بیرون، ولم کن. دستشو گرفتم. یه سرمای عجیبی داشتش. فکر کردم تب کرده. صداش زدم ولی بیدار نشد. فقط با صدای لرزون گفت اون زن نمیذاره. اون موقع فکر کردم کابوسیده، ولی فردا صبح که بیدار شد ساکت بود. یه طوری نگاه میکرد که حس میکردم یه چیزیش عوض شده. 2 روز موندیم اونجا. شب دوم هم خوابش نبرد تا دم صبح بیدار بود. قبل از برگشت مادرش گفت نگار از بچگی از اون اتاق میترسید. یه بارم گفته بود یکی صداش زده اونجا. من فقط خندیدم، با خودم گفتم تصادفیه. ولی بعد از اون سفر همه چیز شروع شد. از همون هفته بعد نگار شبها بیخوابی شد. وسط خواب با وحشت از جا میپرید. یه بار دیدم وسط اتاق نشسته داره به یه نقطه خالی زغل میزنه. گفتم نگار چی شده؟ آروم گفت اون دوباره اومده همونجا وایساده. موهای تنم سیخ شد. نگاه کردم هیچی نبود. بعد لبخند زد و لبخندی که نمیدونم چطور بگم، اما لبخند خودش نبود. یه لبخند خالی از احساس، دقیق و ترسناک. از اون شب به بعد هر هفته حالش بدتر شد. گاهی با خودش پچ پچ میکرد و یه بار شنیدم گفت منو ول کن، من مال اون نیستم. یه شب دیگه که اومدم خونه دیدم چراغا خاموشه، فقط نور تلویزیون اتاق رو روشن کرده. انگار روی مبل نشسته بود، موهاش ریخته رو صورتشو. گفتم چرا چراغا خاموشه؟ سرشو بلند کرد و گفت چون اون فقط تو تاریکی میاد. همون موقع صدای خفیف ضربه از اتاق خواب اومد. 3 ضربه آهسته ولی منظم. رفتم سمت اتاق اما چیزی نبود. در رو که بستم نگار از پشت با صدای آروم گفت مهدی اون هنوز نرفته ها. اون شب دیگه نخوابیدم. تا صبح فقط نگاش میکردم. چهرش خسته ولی یه حالت عجیبی داشت. انگار نگاهش از پشت به پرده بود. فردای اون روز مادرش زنگ زد. گفت صداش گرفته بیحال شده. گفتم آره یه مدت خسته است، شاید استرسه. گفت مهدی نگار از بچگی حالتهایی داشته. یه بارم وقتی 10 سالش بود یه چیزی دیده بود که تا مدتها شبها نمیخوابید. اون شب اولین باری بود که احساس کردم ممکنه پای یه چیزی غیرعادی وسط باشه، ولی هنوز قبول نکرده بودم. به خودم میگفتم
نه اینا همش از ذهن آدمه، روانشناسی داره، قرار خوب بشه. اما اشتباه میکردم، چون اون تازه شروعش بود. 2 هفته از برگشتمون از روستا گذشته بود. توی اون مدت نگار یه روز آروم بود، یه روز عصبی، یه شب میخندید و یه شب گریه میکرد. اما اون شب 18 شهریور هیچ وقت از ذهنم پاک نمیشه. من تازه از سر کار برگشته بودم، خسته، با یه پاکت میوه توی دستم. در رو باز کردم، خونه تاریک بود. فقط نوری یخچال که باز مونده بود یه تیکه از آشپزخونه رو روشن کرده بود. صدا زدم: نگار، خونه ای؟ هیچ جوابی نیومد. کفشمو در آوردم، رفتم سمت اتاق. در نیمه باز بود، یه چیزی توی تاریکی تکون خورد. خیلی ترسیدم، کلید برق رو زدم، ولی نگار بود. وسط اتاق 4 زانو نشسته بود روبروی آینه. موهاش ریخته رو صورتش و داشت یه چیزی رو زیر لب زمزمه میکرد. گفتم: نگار، با تو هم نگار. آروم سرشو بلند کرد. چشماش باز بود ولی خیره. انگار نگاهش از درون خودش گذشته بود. صداش اومد، ولی اون صدای یه زن نبود، خشن و بم و کشیده بود. و گفت: من نگار نیستم. یه لحظه خوش شدم، زبونم بند اومده بود. با ترس گفتم: چی گفتی؟ دوباره اون لبخند زد و اون لبخند لعنتی. گفتی نگار؟ نگار رفته. رفتم سمتش که بغلش کنم، تا خواستم دستمو بزنم رو شونش، یه دفعه با قدرت عجیبی که ازش بعید بود دستمو پس زد. ناخوناش دستم رو خراش دادم. جیغ زدم: نگار، با تو هم چته؟ چرا اینجوری میکنیم؟ بلند شد، با اون حالت خیره گفت: اون نباید اسممو صدا بزنه، اون قول داده بود. یه قدم رفتم عقب، گفتم: کی قول داده بود؟ اما قبل از اینکه جواب بده افتاد زمین. بدنش میلرزید، انگار تشنج کرده بود. اما اون موقع در باز شد، مادرش با چادر وارد شد. گفت: مهدی، صدای جیغش از کوچه شنیدم، چی شده؟ چرا اینجوری میکنید؟ وقتی نگار رو اونطوری دید، نشست زمین، زد تو سرش. گفت: یا فاطمه زهرا، دوباره این حالتا رو گرفته. من بهت زده نگاهش کردم. کی؟ یعنی قبلا همین حالتی شده؟ نگار؟ مادرش گفت: بچه که بود یه شب از اتاق تهیات اومد بیرون. خیلی میلرزید. میگفت یه زن سیاه پوش کنار تختش نشسته بود. اون شب 3 روز تب کرد. بعدش یه آخوند محلی براش دعا خوند و خوب شد. همون موقع نگاه با فریاد از زمین بلند شد. چشماشو باز کرد و با صدای غریبی گفت: نرو پیش اون مرد، من نمیذارم. مادرش جیغ زد. من رفتم سمتش که آرومش کنم، ولی با مشت زد تو سینم و پرت شدم عقب. اون زور نداشت، اما اون لحظه قدرتش 2 برابر من بود. به خدا نمیدونم چطور. به زور تونستم بگیرمش. مادرش قرآن آورد، شروع به خوندن کرد. نگار پیچ و تاب میخورد، فریاد میزد، ولی هرچی آیه میخوند صداش بلندتر میشد که کمتر نمیشد، تا رسید به آیه آیت الکرسی. اونجا بود که یهو ساکت شد. یه نفس عمیقی کشید و بیهوش افتاد. 10 دقیقه فقط صدای نفس زدن من میومد. بعد از اون سکوت سنگین مادرش گفت: مهدی، این دیگه از دکتر گذشته، باید ببریم پیش آقا مرتضی. اون میدونه چی کار کنه. یه بار دختر خواهر منم همین جوری شده بود. با 3 تا دعا و قسم خوب شد. من باور نمی کردم، ولی دیگه چاره ای نداشتم. گفتم باشه، فقط بگو کجاست. مادرش گفتش پایین پل سیدالشهدا تو محله قدیمی کرج، اونجا یه خونه کوچیکی داره. شب نبرش، فردا غروب ببر، چون خودش گفته شب بهتر نیستش. اون شب تا صبح نگار کنارم بود، ولی نمیخوابید.
گاهی نگاهش میکردم چشماش بسته بود ولی لباش تکون میخورد. زمزمه میکرد خیلی آهسته، فقط یه جمله تکرار میشد: اون مردو نبر پیشش، نزار بیاد، نمیخوام برم پیشش. قسم میخورم اون شب صداش از ته گلوش نمیومد. انگار یکی دیگه از درونش حرف میزن. صبح که شد حس میکردم خونه بوی خاک نم داده. یه بوی نمناک و سنگین مثل هوای مقبره. اون لحظه فهمیدم این فقط یه حالت روحی نیست. یه چیز دیگه است. یه چیزی واقعا توی وجودش داره زندگی میکنه. غروب فردای اون شب هوا گرفته بود. ابرها سیاه بودن و بوی بارون توی هوا پخش شده بود. مادر نگار تماس گرفت و گفت مهدی آماده شد. آقا مرتضی تا یه ساعت دیگه میرسه خونتون. گفتش نیاز نیست اونا بیان، خودم میرم. و گفتش فقط بگو مراقب باشه زن تنها نمونه. نگار اون روز آروم بود. انگار چیزی توش خاموش شده بود ولی توی اون آرامش یه جور سنگینی حس میشد. حدود ساعت 7 زنگ خونه خورد. رفتم در رو باز کردم. یه مرد 50 و چند ساله، لاغر ولی با نگاه محکم. جلوی در ایستاده بود. ریش جو گندمی، یه قرآن کوچیک توی دست چپش، یه تسبیح سیاه توی دست راستش. با صدای آروم گفت سلام پسرم، من مرتضام. با احترام آوردمش داخل. تا اومد تو یه نگاه به اطراف انداخت. بعد آروم گفت جو خونتون خیلی سنگینه. یه چیزی اینجا هست از همون شب با هاتون برگشته. حقیقتش خیلی ترسیدم. گفتم نگار توی اتاقه. بهم گفتش نزار بفهمه اومدم. اول باید محیط رو نگاه کنم. رفت گوشه ی اتاق نشست. قرآنو باز کرد. زیر لب آیه میخوند. بعد چشمشو بست. بعد گفت بله اینجا یه موجود مؤنث هستش. از طایفه جنیان خاکی به زنت وابسته است. فکر میکنه نگار جاشو گرفته. دست ها میلرزید. گفتم یعنی چی؟ اون گفتش یعنی اون زن یه روح جن مؤنثه که از تنفر یا عشق شدید به انسان میچسبه، نه برای آزاد، برای تصاحب. یه چیزی بین ترحم و وسوسه. همون موقع صدای نگار از اتاق اومد. مهدی کجایی؟ با که حرف میزنی؟ آقا مرتضی لبخند زد و گفت حالا وقتشه بریم ببینیم اون جن داخلش چی میخواد. رفتیم توی اتاق. نگار روی تخت نشسته بود. رنگش پریده ولی چشمهاش براق‌تر از همیشه بود. وقتی آقا مرتضی رو دید بی اختیار اخم کرد. آقا مرتضی آروم سلام کرد. سلام دخترم، من اومدم کمکت کنم. نگار گفت تو نمیتونی کاری بکنی، اون نمیذاره. آقا مرتضی قرآن رو باز کرد. به مادر نگار اشاره کرد چراغ‌ها کم کنن. یه شمع بیارن بذارن کنار نگار. نور اتاق نصف شد. فقط نور شمع روی صورت نگار افتاده بود. آقا مرتضی شروع کرد به خوندن آیت الکرسی. صدای خوندنش آروم ولی نافذ بود. تا رسید به وسط آیه نگار تکون خورد. بعد ناگهان با صدای خشن گفت بس کن، نمیخوام بشنومش. ولی آقا مرتضی قطع نکرد و ادامه داد. نگار شروع کرد به فریاد زدن. بدنش میلرزید. چشماش سفید شده بود. مادرش جیغ میکشید. سجاد سعی میکرد نگهش داره ولی یه قدرت عجیبی داشت. چند نفر نمیتونستن نگهش دارن. آقا مرتضی با صدای بلند گفت به حق این کلام بگو کی هستی و چرا این بدن رو گرفتی. یه خنده بلند و ترسناک از گلوی نگار بیرون اومد. صداش دوگانه بود. یه صدای زن و یه صدای بم مردانه با هم. من اونو صدا زدم. خودش اومد. در رو باز کرد. مرتضی پرسید کی؟ اون شب توی اتاق ته حیاط من تنهایی میخواستمش. سکوت سنگینی اتاق رو گرفت. فقط صدای نفس نفس ما بود و آقا مرتضی قرآن رو بست و گفت اونجا کجاست؟
من گفتم توی روستای مادریش یه اتاق قدیمی. مرتضی سر تکون داد. همونجا بازش کرد. باید بسته بشه. ولی اول اون باید بیرون بره. نگار ناگهان فریاد زد: من نمیرم، این بدن از خود منه. همه عقب رفتیم. آقا مرتضی با صدای محکم گفت: تا من زنده ام اجازه نمیدم یه مخلوق بی‌عز خدا توی جسم بنده خدا بمونه. شروع کرد به خوندن سوره جن. با هر آیه نگار میلرزید. نفسش بریده میشد و بعد همون صدا دوباره اومد: اون زن نمیذاره من برم. آقا مرتضی گفت: زنت باید بخواد که بره، مقاومتش از خودش نیست، از اون حسیه که اون جن بهش القا کرده. تا نزدیک نیمه شب دعا خوند. نگار چند بار بیهوش شد و به هوش اومد. آخر سر گفت امشب دیگه ادامه نده، بدنش ضعیفه. من گفتم یعنی تموم شد؟ آقا مرتضی گفت نه پسرم، تازه اولشه. فردا شب وقتی اذان مغرب تموم بشه دوباره شروع میکنیم. همون موقع که داشت وسایلشو جمع میکرد یه چیزی گفت که هنوز توی گوشم مونده. مهدی اگه امشب توی خواب صدای در شنیدی بازش نکن. هر صدایی بود ولی بازش نکن. اون شب دقیقاً ساعت 3:30 یه صدای آهسته از پشت در اتاق شنیدم. 3 ضربه همون جور که اون شب اول شنیده بودم. اما به خاطر حرف آقا مرتضی نرفتم سمتش، فقط قرآن رو گرفتم دستم و صداش زدم: خدا بزرگتره، برو بیرون. بعد از چند لحظه صدا قطع شد. اما از زیر در بوی خاک نمناک پیچید توی اتاق. همون بویی که همیشه باهاش برمیگشت. روز بعد از اون جلسه خونمون ساکت بود. نگار تمام روز رو خوابی، یا شاید بهتر بگم بیهوش بود. وقتی بیدار میشد چیزی یادش نمیومد، فقط میگفت: مهدی چرا بدنم درد میکنه؟ چرا اینقدر سردمه؟ بهش نگفتم چی شده، فقط گفتم چیز خاصی نیست، سرما خوردی عزیزم. اما ته دلم میدونستم اون سرمایی که حس میکردم از بیرون نبود، از درون خودش بود. تا غروب صبر کردیم. مادرش و برادرش سجاد اومدن. آقا مرتضی هم دقیقاً همون موقع سر وقت با همون سکوت همیشگی وارد شد. یه کیسه کوچیک دستش بود، توش قرآن، یه بطری آب، یه مشت سنگریزه سیاه و یه پارچه سبز. گفت امشب کار تموم میشه، ولی باید ایمانتون محکم باشه. هرچی دیدین نترسین. به مادر نگار گفت: خانم شما فقط قرآن بخون، از اول تا آخر سوره بقره. هر جا دیدی صداش بالا رفت ادامه بده. به سجاد گفت: تو اسفند و کندو رو دود کن و به من نگاه کرد و گفت: مهدی تو هیچ کاری نکن جز این که دست زن تو نگه داری. اگه دستش از تو جدا بشه اون میتونه برگرده. اون جنو میگم. من فقط سر تکون دادم. ساعت حدود 8 شب بود. شمع‌ها روشن. برق خاموش. نگار وسط اتاق نشسته بود با چادر سفید. چشماش بسته بود اما انگار بیدار بود. آقا مرتضی روبروش نشست. قرآن رو باز کرد و شروع کرد به خوندن. صدای خوندنش آروم بود ولی هر کلمش مثل پتک میخورد توی دیوار. دود اسپند پیچید توی اتاق، سنگین و گرم. اولش هیچی نبود، فقط صدای تسبیح و زمزمه آیات. ولی بعد از چند دقیقه نگار نفسش بند اومد. یهو با فریاد گفت: بس کن، نمیخوام بشنومش. آقا مرتضی ادامه داد، بیوقفه و محکم‌تر. بدن نگار شروع کرد به لرزیدن. صداش تغییر کرد و گفت: این بدن مال منه. اون زن جاشو گرفت. من فقط برگشتم حقمو بگیرم. آقا مرتضی گفت: حق تو کجا بود؟ زیر تخته چوب‌های اون اتاق. اون منو از خواب بیدار کرد. اون شب با شمع اومد، گفت: بیا با من بمون. مادرش گریه میکرد. سجاد صلوات میفرستاد. من دست نگار رو گرفته بودم.
آقا مرتضی با صدای بلند گفت قسم به عزت خداوند از این بدن بیرون شو، برگرد به خاکی که ازش اومدی. صدای جیغی که از گلوی نگار بیرون می اومد اونقدر بلند که احساس کردم شیشه ها لرزیدن. شمع‌ها یه لحظه خاموش شدن و دوباره روشن شدن. آب بطری که کنار قرآن بود خودش شروع کرد به غل زدن، انگار جوش اومده باشه. نگار از زمین بلند شد اما چشماش بسته بود. با صدای زنگدار گفت نمیرم تا اون ببخشه، تا اون زن اجازه بده. آقا مرتضی گفت کدوم زن؟ اون که منو زیر خاک گذاشت، همون که گفت صدات نمیرسه به هیچ کس. بعد با صدای ناله‌وار ادامه داد من هنوز همونجام، فقط یه شاخ درخت روی سرمه. آقا مرتضی سری رو کرد به مادرش. اون اتاق ته حیاط رو یادت هست؟ مادرش گفت آره، همون که نگار بچه بود ازش میترسید. اونجا باید دفن قدیمی داشته باشه، برید تا صبح یه مشت خاک از اونجا بیارید برام. سجاد همون موقع رفت بیرون با ماشین تا خاک بیاره. تا برگرده آقا مرتضی دعا رو ادامه داد. نگار هر لحظه آرومتر میشد ولی هنوز چشماش باز نمیشد. یه لحظه احساس کردم دستش سرد شده. بعد دوباره گرم. نفس میکشید ولی با هر دم و بازدم یه صدای خشخش از گلوش میومد. وقتی سجاد برگشت یه کیسه کوچیک خاک داد با آقا مرتضی. اون پارچه سبز رو باز کرد. یه مشت از اون خاک ریخ وسطش، قرآن رو گذاشت روش و با صدای لرزون قرآن خوند. همین که آیه تموم شد نگار از جا پرید، یه جیغ کشید و بعد افتاد زمین و همه جا رو سکوت گرفت. یه سکوت سنگین که انگار همه چی توش ایستاده بود. رفتم بالای سرش، چشماشو باز کرد. نفس میکشید. اولین جمله‌ای که گفت این بود مهدی هوا روشنه؟ گفتم نه عزیزم، هنوز شبه. چرا اینو میپرسی؟ چون من یه نوری دیدم. یه زن با چادر سفید از کنارم رد شد. گفت برو دیگه، بر نگرد. آقا مرتضی لبخند زد، قرآن رو بست و گفت تموم شد پسرم. اون روح بخشیده شد، دیگه دلیلی برای موندن نداره. بعد بطری آب رو داد به مادر نگار و گفت فردا صبح با این آب خونتون رو بشورین. بعد از 40 روز یه فاتحه بخونیم برای اون زن. اونم یه مخلوق خدا بود. وقتی رفت هممون فقط نشستیم و نگاهش کردیم. خسته ولی زنده. نگار همون شب تا صبح آروم خوابید، بدون هیچ ناله‌ای، بدون لرز، برای اولین بار. بعد از هفته‌ها خونمو بوی اسفند و سکوت گرفته بود، نه بوی خاک. صبح فردا اون شب وقتی از خواب بیدار شدم صدای قاشق و بشقاب از آشپزخونه میومد. برای یه لحظه همه چیز عادی بود، مثل روزهای قبل از اون سفر لعنتی. رفتم تو آشپزخونه. نگار پشت گاز بود، موهاشو بسته بود، یه روسری آبی پوشیده بود. تا نگام کرد لبخند زد. لبخند خودش، همون لبخندی که ازش مطمئن بودم واقعیه. گفتش به به، صبح بخیر آقا مهدی، دیشب کابوس ندیدی؟ گفتم نه عزیزم، دیشب بالاخره خوابیدم. مادرش اومد توی حال، قرآن رو بغل کرده بود. با چشمای خسته ولی خوشحال گفت پسرم، وقتی یه مادر از ته دل خدا رو صدا بزنه هیچ جنی نمیتونه بمونه. من چیزی نگفتم، فقط دست نگار رو گرفتم و فشار دادم. هنوز پوستش کمی سرد بود ولی دیگه اون لرزش قبلی توش نبود. طبق گفته آقا مرتضی اون روز خونه رو با آب دعا شستیم. هر گوشش یه دعای کوتاه خوند. یه مشت از خاکی که از روستا آورده بودن هم توی گلدون جلوی حیاط دفن کردیم. آقا مرتضی گفته بود نذارین اون خاک دوباره خوش بشه. این یه نشونه است بین شما و اون روح، تا یادش بمونه که بخشیده شده. 40 روز گذشت. در این مدت نگار هیچ حالت غیرعادی نداشت. روزها شاد بود،
شبها راحت میخوابید. اما هر پنجشنبه قبل از اذان مغرب خودش میرفت یه گوشه خلوت خونه یه شمع روشن میکرد و یه سوره یاس میخوند. میگفت نمیدونم چرا ولی دلم میخواد براش فاتحه بفرستم. حس میکنم هنوز یه گوشه ای ازش مراقبمه.